نام از ما دکتر سکندر از وی آی پی دنتال کلینیک است که در شما مخاطب هستم. وی آی پی دنتال کلینیک از تمام اول که است اینترودیوس کنم شما را که در مین علی آباد رود است، روی سیتی سنتر پالوی گام جزغر بریانی بود، پالوی ازغر بریانی. بس میتر یک بیراره از ما که است از استرالیا، میتر به حسابی کمک است، گفته که امی غریبا که نداره، ناداره، بی‌بس، از وشی نمایه گو علاج معالجه کنه. بس از خاطر ازی که است که از ما کانتکت کرده گونه، گفته که امو نفره که واقعا نداره، غریبه، مخیرینه، بس امونار که است تا خانه 1000 دانه دندوره که است اونا لیست چی مرده ده. گفته گمی نفرار که است تا 1000 دانه دندور که است خرجیشی او بیچاره برداشت کرده. گفته گمون می که است 1000 دانه دندوره شما فری اف کاست کنده کین. بس بلدی ما پیسه رای کرد، بلدی سامان مامانش که است، بلدی امروز انجکشن هایشی، بلدی امروز اینسترومنت که دکار موشه، بلدی دندان کشیدن دندان که است دکار موشه. پس تا خانه 1000 دانه دندان که است مو فری اف کاست که است کنده مونی. واقعی امون نفرات که واقعی که نداره، امون نفرات که واقعی نداره، بس امون نفرات که است تا خانه 1000 دانه دندان ده فری اف کاست که است مو دندان چ کنده مونی که بهترین وسایل که است خوب ریلکس آسان طریقه بلدیش علاج شمونی. بس حسابی سهولت اگر بگی من سهولت که است دو دانه ماشین ایکس ری داری مو اینجی بهترین ماشین های ایکس ری داری در اینجی که است یونت مو بهترین یونت است. بس مو کدام زو چیزا که کنده موشه دندان کنده موشه بهترین انجکشن است که زوری پیشنت ها که است بی پی داره، زوری پیشنت ها که است بی پی زیاد های است. بس بلدی زونام که است بهتره. بس بهترین کنده موشه، بهترین اینسترومنت است، بهترین که است وسایل دندان کشیدن، بهترین وسایل داریم. بس امی کوشش کن امونا که واقعی نداره، وشی نداره، این امزی موقع فایده بال کن. امو دندونای که است امونا دندونایشم که دیمیج واقعی کندنی است، واقعی قابل کشیدن است. بس امینار که است میتونین که از مرافقت کنین ان شاء الله بلدیش میکشی. دیگه بلدی کشیدن دندان شما میتونین از صبح 10 بجه تا 1 بجه را، دیگه بیگا 4 بجه تا ملازم را. بس تیمای 8 بجه ما کلینیک رواز نیتا 12 بجه شب را در خدمت شما هستیم. تشکر.